मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे تمنا با این ورزش نباید کار کنه، هرچند اون نمیتونه بعد چند ماه هم کار کنه، ولی من اگه باهاش مخالفت کنم اون ناراحت میشه و من نمیتونم ناراحتیشو ببینم. سلام علیکم آقا. سلام آقای سر، چطوری؟ خوبی؟ خوبم، عالی. بشین. ممنون. خب دیگه چطوری؟ همه چی خوبه؟ خدا رو شکر همه چی خوبه. ببینم فیلم چطور پیش میره ها؟ منتظر بودم سر صحنه بیایید و سر بزنین. آره یکم سرم شلوغ بود. کار مهمی داشتی؟ بگو ببینم چی کار داشتی؟ راستش تمنا خانم با هم تماس گرفته بود. تمنا؟ آره با ایشون که صحبت میکردم میگفتن شما میخواین باهاشون قرارداد فیلم جدید رو امضا کنین. خب اگه راستش بخوای منم همین فکر رو دارم. چطور میتونیم همچین کاری کنیم؟ منظورت چیه؟ ببین علی، ما اول از فیلم بیرونش کردیم و الان دوباره برگردونیمش خیلی ضرر میکنیم. اگه ما همچین اقدامی بکنیم ممکنه اسپانسر کارمون رو کنسل کنه. به نظرم این تصمیم رو نباید عجولانه گرفت. من متوجه نمیشم. اگه اسپانسرها برای همین ناراحت نبودن که ما تمنا رو از فیلم بیرون کردیم، حالا وقتی دوباره میخوایم برش گردونیم پس اونا چه مشکلی دارن ها؟ بهم بگو. علی، تجارته. زیاده روی تو کارا ممکنه ضرر برسونه. اگه بحث تمناست که اون همین جوریش هم از صنعت فیلم خارج شده. و علی، این صنعت یه اصول داره. تو هم خوب میدونی اون چهره‌ای که از پرده فیلم خارج بشه از ذهن مردم هم خارج میشه. آره خیلی خوب متوجه شدم. من خودم با تمنا حرف میزنم. ممنونم علی. خواهش میکنم. چای میخوری؟ آره. دو تا چای برامون بیار. حتما. خوبی کردنم بهت نیومده. وایسا بیا، این گوشی توه. گوشی من پیش تو چی کار میکنی؟ تو گوشی منو چک میکنی؟ نه، اینجا بود و داشت زنگ میخورد همین. یعنی چی؟ تو به تماس من جواب دادی اما چرا؟ آره چون تماس علی بود. ولی با من تماس گرفته بود و من خوشم نمیاد کسی تو زندگی شخصیم دخالت کنه. از این به بعد حواست باشه. من فیلم آخر تو رو دیدم و خیلی ازش خوشم اومد. ممنونم، شما لطف دارید. خواهش میکنم. الو علی، با هم تماس گرفته بودی؟ آره ولی گوشیو به حسن ندادم. من ندادم. زنت شعور نداره. خودش گوشی منو جواب داده. معذرت میخوام علی. نه تو چرا معذرت میخوای؟ به هر حال تو بگو چرا تماس گرفته بودی؟ همینجوری میخواستم فقط حالتو بپرسم. ممنونم که انقدر به فکرم هستی.
راستی میخواستم یه چیزی بهت بگم. خب چی میخوای بگی؟ اون دخترمت هست، انی. انی این وسط از کجا پیدا شد؟ اون اومده اینجا. انی اومده خونه ما؟ آره، اون چرا اونجا اومده؟ اینو که من نمیدونم. ممکنه اونو حسنا دعوت کرده باشه. آها، حسنا دعوتش کرده ولی به من نگفت. همین دیگه، داشتن پول با هم رد و بدل میکردن. منظورت از پول چیه؟ ببین علی، تو که میدونی من که عادت ندارم فالگوش وایسم. تو چرا یه کاری نمی کنی؟ خودت پاشو بیا اینجا بپرس که اینجا چی کار داره. و اگه هم میخواست بیاد اینجا اول باید به تو خبر میداد. خب اگه اون اومده حسنا رو ببینه من هیچ مشکلی ندارم. این چه حرفیه میزنی علی؟ اینجا خونه یه توه. اینجا هر کی میاد و میره تو باید بدونی. اگه هم حسنا میخواست اونو ببینه حداقل باید از تو اجازه میگرفت عزیزم. اونا در حق تو چه کارایی که نکردن، ولی حسنا یه جوری باشون رفتار میکنه که انگار نزدیکترین فامیلشه. چی شده؟ چرا اینقدر ساکت شدی؟ تو میای دیگه. آره الان میام. اینجا چه خبره حسنا؟ تمنا چرا اینجاست؟ انی تو که میدونی مینا دختر داییمه. اون توی این دنیا به جز من هیچ کسا نداره. ولی شنیده بودم ازدواج کرده. آره ازدواج کرده بود، ولی اون آدم فریبش داد. این به این معنی نیست که تو این خونه نگهش داری. انی تو دیگه نصیحت کردن رو شروع نکن. من نصیحتت نمی کنم حسنا. ببین قبل از اینکه زن داداشم باشی تو دوستمی. من نمیتونم در حقت ظلم کنم. در ضمن این داستان غمگینی که ازش تعریف کردی اصلا این غم تو چشاش دیده نمیشه. برعکس من یه چیز دیگه حس میکنم. تو میخوای چی بگی؟ حسنا فامیل بودن به جای خود، ولی واسه یه زن شوهرش و خونهش در اولویت قرار داره. من اصلا به تمنا اعتماد ندارم. چرا اینو جای دیگه‌ای براش پیدا نمی کنی؟ منظورم اینه که علی خیلی آشنا داره، حتما یه جای خوب میتونه براش پیدا کنه. علی راضی بود که اینو اینجا نگه داری؟ تو که خیلی احساساتی، ولی اون خیلی دختر زرنگیه. آقا نگران به نظر میرسین. شما خوبین؟ نه چیزی نیست. آها امیدوارم. خب آقا من دیگه میرم با اجازهتون. بازم ممنون. خواهش میکنم بازم بهمون سر بزن. حتما آقا. انی چرا رفته بوده خونه؟ حسنا چرا به من نگفت که انی رو ملاقات میکنه؟ مگه چه اتفاقی افتاده؟ نکنه تمنا راست میگه. من باید برم خونه. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. تو منو احمق فرض میکنی؟ من شوخی نمی کنم حسنا. من اصلا به اون دختره اعتماد ندارم. واو، حالا داری خواهر منو بر علیه من تعریف میکنی؟ آره مگه دروغ میگم؟ باشه این که مظلومه، ولی من نمیذارم از مظلومیتش سوء استفاده کنی. اینو بکن تو گوشت. اگه علی بفهمه که یه وقتی اینجایی
بلا فاصله تو رو از این خونه میندازتت بیرون. کافیه دیگه مینا، خیلی حرف زدی. انی مهمون منه و هیچ کس نمیتونه از اینجا بیرونش کنه. شاید تو نمیدونی که علی خیلی به عمه احترام میذاشت. اینو تو داری میگی حسنا، ولی من علی رو خیلی خوب میشناسم. اون به این راحتی ها کسی رو نمیبخشه و تو شاید فراموش کردی که علی با عمه سر چه موضوعی اختلاف پیدا کردن. چون اون عمش بود که منو از زندگی علی دور کرده بود و همین موضوع باعث شد بین من و علی و عمه اختلاف بیفته. مینا تو خیلی خوب میدونی که بین سوء تفاهم و خوشخیالی فقط یه ذره فرق وجود داره. برای تو بهتره که این خوشخیالی رو از ذهنت بیرون کنی که علی هنوزم دوستت داره. مینا من دیگه خیلی تحملت کردم و این رفتارت برات بهتره که همین الان از این خونه بری، وگرنه با اینکه دلم نمیخواد مجبور میشم از این خونه بندازمت بیرون. تمنا چی شده؟ چیزی نیست. چیزی نیست؟ پس چرا گریه میکنی؟ چی شده؟ چی باید میشد علی؟ برو از اون همسرت بپرس. اون جلوی دختر داییت منو تحقیر کرد. چرا؟ واسه اینکه من بی کس و کارم. تو بی کس و کار نیستی. کافیه علی، من دیگه از این حرفای تلخ هر روز خسته شدم. اگه تو نبودی یه لحظه هم اینجا نمیموندم. مگه چی شده تمنا؟ چی میخواستی بشه؟ من فقط به حسنا گفتم در مورد اینی باید به تو میگفت، ولی اون عصبانی شد. اون که نمیتونه جلوی تو از خودت بدگویی کنه، اونم به دختر داییت. بدی من؟ اون چرا باید بدی منو بخواد؟ واقعا؟ یعنی من دروغ میگم؟ تمنا من اینجوری نگفتم، اما چی؟ همین که تو هنوزم به حسنا خیلی اعتماد داری؟ پس برو خودت ببین. برو. هنوزم دیر نشده، به خودت بیا. تو ندیدی اون چطوری حرف زد و رفت؟ نمیدونم خودشو چی فرض کرده. بذار علی بیاد، من باهاش حرف میزنم. من بهش میگم فوراً اون از خونه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی میخواستی بگی؟ علی چی شد که اینقدر زود برگشتی؟ چرا اینقدر تعجب کردی؟ یعنی اینجا چی کار داره؟ من دیدن من اومده. دروغ. علی این اومده بود یه پولیو برگردونه. حسنا به علی راستشو بگو. چی؟ تو به اینی پول دادی؟ اونم بدون اجازه من؟
خیلی علاقه داری آدم خوبی باشی؟ این که عادت قدیمیشه که مظلوم نمایی کنی. تو خیلی حرف میزنی. خب که چیهان؟ چی شده که حسنا به من کمک کرده؟ من دارم حرف میزنم انی. میخوای چه حرفی بزنم هان؟ من دارم میبینم که داری همش حسنا رو تحقیر میکنی. تو کی حس میکنی که حسنا همسرت علی؟ لطفاً حداقل به خاطر این زندگی تو نابود نکن. مونده حرف پول. آره اومده بودم پولو برگردونم. متاسفم علی، تو خیلی عوض شدی. تو یه بار هم حال من و مامانمو نپرسیدی. باشه قبول دارم مامان اشتباه کرد، ولی تو هم داری اشتباه بزرگی میکنی. تو چی میخوای بگی انی؟ چیو داری پنهان میکنی ها؟ تو حسنا رو میتونی فریب بدی ولی منو نه. اون روزا رو فراموش کردی که حسنا کنارت بود و امروز به خاطر این دختره حسنا رو ناراحت میکنی؟ علی این تو خونه تو وایساده و تو رو تحقیر میکنه. خونه با مهر و محبت ساخته میشه، ولی تو معنای این کلمات رو نمیفهمی. ولی یه چیزی رو بهت بگم، شرایط هر کاری که میکنه واسه اینه که به آدمای درسی بده. تو تقدیر حسنا تو نوشته شدی، نه تمنا. و همسری مثل حسنا نصیبه آدمای خوششانس میشه. از دستش نده. من میرم. پولت. الو چیزی فهمیدی؟ آره پیداش کردم. کجاست؟ تو ریکشا نشسته رو برومه. که اینطور یه کاری کن اونو تعقیبش کن، گمش نکنی ها. من آدرس خونه اونو میخوام، فهمیدی؟ زود بهم خبر میدی. باشه. علی لطفاً حرفای منو بشنو. بس کن حسنا، دیگه چی مونده که بشنوه؟ واقعا متاسفم تو اونو انقدر بر علیه علی تحریک کردی که این تهمت به این بزرگی رو میزنه. حسنا تو واقعا در مورد من یه همچی فکری میکنی؟ علی من در مورد تو همچین فکری نمی کنم. برات سوء تفاهم شده. اگه اینجوری نبود یعنی اون حرف از خود انی بود که زد و رفت. من از این ناراحتم که به من تهمت به این بزرگی زدی. من دارم خونه خواهرم رو خراب میکنم. وای مینا دیگه داری زیاده روی میکنی. یعنی الان دیگه تمنا مقصر شد مگه نه؟ علی تو چرا از من عصبانی هستی؟ جالبه حسنا، تو به ما تهمت به این بزرگی رو بزنی و
علی هم هیچی ازت نپرسه. من از این شرمنده هستم که خواهرم اینقدر با سیاست رفتار میکنه که علی و دختر داییشو دعوا بندازه. من همچین کاری نکردم. اینی هرچی گفته برای خوبی من گفته و خوبی من شاید به همینه که تو از این خونه بری. آبروی منو که جلوی همه بردی. من عمدن این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. علی تو شنیدی؟ آخه مگه من چی کار کردم که تو ولکن من نیستی حسنا؟ اول به بهونه همدردی منو به این خونه آوردی، حالا هم میخوای من از این خونه بیرون بندازی. مگه ظلم دیگه ای هم مونده؟ بس کن مینا، من نه بلکه تو داری نقش بازی میکنی. درسته حسنا، اگه من اینقدر اذیتت کردم پس من از اینجا میرم. علی لطفاً به حرفای من گوش بده. اون داره نقش بازی میکنه. بس کن حسنا، بس کن. من اصلا از تو انتظار نداشتم. تمام، لطفاً دیگه گریه نکن. تو بهم میگی گریه نکنم؟ زنت که اینقدر منو تحقیر کرد تو چرا هیچی بهش نمیگی؟ همه ابهاتت فقط واسه منه؟ من با حسنا حرف میزنم. تو چه حرفی میزنی ها؟ من میدونم علی که برای تو هیچ ارزشی ندارم. تو فقط به فکر این بچت هستی، ولی نه من. نه من قبلنم به فکرت بودم، الانم به فکرت هستم. واقعا؟ واسه همین انقدر به زنت اجازه دادی که اون جلوی همه بخواد منو بی‌آبرو کنه؟ من که بهت گفتم تمنا، باهاش حرف میزنم. چه حرفی میزنی ها؟ اینقدر شجاعتشو داری که همه واقعیتو به حسنا بگی؟ پس من چرا به خاطر تو این خونه تحقیر بشم؟ تا حالا به این فکر کردی که یه روز همه واقعیت جلوی حسنا رو میشه؟ اون وقت چی؟ تمنا این همه مدت تحمل کردی، چند روز دیگه هم به خاطر من تحمل کن. چند روز دیگه چی میشه علی؟ تو شجاعتشو پیدا میکنی؟ ها؟ به حسنا همه واقعیت رو میگی؟ این سکوتت جواب منو میده. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. یه چیزی بگو، چرا اینقدر از حسنا میترسی؟ ها؟ اون زن توه و زنها از شوهرشون رازهای خیلی بزرگی رو پنهون میکنن. علی، اون باید با این موضوع کنار بیاد. منو ببین، من عشقمو باش تقسیم کردم، پس اون چرا نمیتونه عشقشو با من تقسیم کنه؟ تو فرصت مناسب، حتما بهش میگم باشه؟
باشه علی، تو منتظر فرصت مناسبت باش، ولی یادت باشه من به هیچ وجه نمیتونم اینو تحمل کنم که وقتی بچم به دنیا میاد سایه پدر مادر بالا سرش نباشه. تمنا، من که گفتم نگران نباش. من چطور نگران نباشم؟ ها؟ تو که میدونی من چه شبایی با یاد تو بیدار میشم. من به یادتم، ولی برای تو فرقی نمیکنه چون تو حسنا رو داری. علی، تو یه بار به من بگو که تمنا از اینجا برو. باور کن میرم، من درکت میکنم، من میتونم برم. تمنا، تو هیچ جا نمیری. من خودم با حسن حرف میزنم. قول مینا داره چی کار میکنه؟ اون میخواد خونه منو خراب کنه، ولی من هیچ وقت بعد اونو نخواستم. و علی، اون چقدر داره عوض میشه. اون بیشتر از من داره به حرف مینا اعتماد میکنه. آخه مگه من چی کار کردم؟ نه، مینا هر هدفی که داره من نمیذارم بهش برسه. اون نمیتونه علی رو ازم بگیره. علی باید به حرفم گوش بده. من ازت شکایت میکنم. تو فریبم دادی و همه اموالم رو غصب کردی. دیگه نمیتونی نجات پیدا کنی. من زنت نیستم و هرچه زودتر منو طلاق بده، وگرنه چی؟ من پرونده طلاق رو باز میکنم. من نیازی به لطف تو ندارم. من هر جایی که هستم خیلی خوشحالم. از این به بعد به این شماره زنگ نزن، وگرنه خودم به حسابت میرسم. فهمیدی؟ دیگه با مینا هیچ ارتباطی نداری، پس اذیتش نکن. ولی مینا بهم گفت که طلاقش دادی. باید بهش بفهمونم که جایگاهش کجاست. خودشو چی فرض کرده؟ من هنوزم شوهرشم. به این راحتی ها ولت نمی کنم تمنا جون. چی شده؟ تو خوبی؟ آره، یکم سرم گیج رفت. بشین، اینجا بشین. داشتی زن خوبی می شدی. شوهرتو ازت میگیرم و بهت نشون میدم، چون اون فقط مال منه. تو به زور بین ما دوتا اومدی حسنا، و عمر روابط زورکی خیلی طولانی نیست. ولی تمنا، اگه علی واقعیت رو بفهمه چی؟
اون ازت متنفر میشه. ولی کی بهش میگه؟ من حواسم به همه چی هست. فقط یه بار حسنا رو کنار بزنم. اون وقت علی چی کار میکنه؟ هر کاری من بگم مجبوره همون کارو کنه. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.